سلام و درود، با شما هستم با ادامه دوره طراحی پلن معاملاتی. در این دوره من میپردازم به مسائلی که مربوط میشه به طراحی پلن معاملاتی و اینکه مواردی رو چک میکنیم که شما رو نزدیکتر میکنه به گرفتن سود از پلن معاملاتیتون. اگر موارد رو بخوایم به دو دسته تقسیم بکنیم، موارد فنی هستن و موارد سایکولوژی، مواردی که مربوط میشه به روان تریدر. از نظر افراد زیادی و از نظر تریدرهایی که وارد بازار میشن، موارد فنی خیلی مهمه. یعنی بیشترین نظری که دارن افراد، بیشترین توجهی که افراد دارند این هستش که موارد فنی، انتخاب سبک، انتخاب ابزار، انتخاب المانهای ترید برایشون خیلی اهمیت داره. یعنی اینکه فرد تریدر تازه کار با چه ستابی معامله بکنه براش خیلی اهمیت داره و اگر به سوددهی نرسه به دنبال تعویض استراتژی هستش، به دنبال این هستش که سبک معاملاتیش رو عوض بکنه. اگر از کلاسیک نتیجه نگرفته بره سراغ سبک‌های دیگه، بره سمت سبک والیوم. اگر از اندیکاتور جواب نگرفته، اگر از RSI جواب نگرفته بره سمت ایچیموکو. و افراد به دنبال تعویض مسائل فنی پلنشون هستن برای اینکه از پلن خودشون کسب درآمد بکنن، ولی خیلی از مواردی که نمیدونن و ریشه یابی نمیشه، دلیل ضررهایی که انجام میشه و دلیل ضرری که میکنن مباحث سایکولوژی هستش که کمتر دیده میشه، کمتر ریشه یابی میشه و این موضوع تا زمانی که حل نشه شما نمیتونید حتی از پلن موفق هم کسب درآمد بکنید. فرد اگر از نظر سایکولوژی آمادگی لازم رو نداشته باشه نمیتونه کسب درآمد بکنه. حتی اگر بهترین پلن و پلن موفق رو هم بهش بدی نمیتونه کسب درآمد بکنه، یا اگر هم به کسب درآمد برسه نمیتونه تداوم بده. مسئله سایکولوژی یا مسائلی که بیرونی هست و مربوط میشه به پلن معاملاتی از نظر من خیلی مهمه. به خاطر اینه که من در ابتدای دوره پرداختم به مسائل مهمتر. در جلوتر حتما در مورد با دیتیل و در مورد با مسائل کاربردی که در داخل پلن هست اشاره میکنیم، ولی خواستم یک یادآوری بکنم خدمتتون که چیزی که اکثر افراد فکر میکنن مهم نیست. چیزی که مهمتر هستش و کمتر بهش توجه میشه بحث سایکولوژی و سوالات ذهنی هستش که سراغ تریدر میاد. یکی از سوالاتی که میتونه برای هر فرد پیش بیاد در ابتدای ورود به بازار ترید این هستش که آیا ما میتونیم ترید رو شغل اول داشته باشیم یا خیر، یا میتونیم از درآمدی که از ترید حاصل میشه مخارج زندگیمون رو پرداخت بکنیم یا نه. این موضوع امروز و هستش و موضوع این ویدیو هستش که قراره که در خصوصش صحبت بکنیم. آیا ما میتونیم ترید رو شغل اول خودمون بدونیم و اینکه اگر ما شغلی نداشته باشیم یا درآمدی نداشته باشیم و بخوایم ترید بکنیم چه تأثیری روی پلن معاملاتیمون میذاره و چه تأثیری در اجرای معاملاتیمون میذاره. اجازه بدید در مورد با این موضوع بیشتر صحبت بکنیم. در خصوص این موضوع من یک اسلایدی آماده کردم که اجازه بدید از روی اسلاید براتون بخونم. تیتر به این عنوان هستش که درآمد دلاری از ترید برای مخارج زندگی. در ابتدا باید بگم که آیا درآمد دلاری واقعا حقیقت داره؟ یعنی ما میتونیم مخارج زندگیمون رو از راه ترید کردن در بیاریم؟ حداقل اینکه در ابتدای کار این کار عملی هست یا نه، و تا چه زمانی ما میتونیم بگیم که میتونیم دیگه از این پس از راه ترید درآمد داشته باشیم. در ادامه نوشتم که یکی دیگر از مسائلی که وجود دارد و سوالاتی که هست این میتواند باشد
ترید میتواند شغل اول باشد یا شغل دوم و درآمد اول. نکته که اینجا باید بهش بپردازیم، آیا ترید میتونه شغل دوم ما باشه؟ یعنی اگر بخوایم ریشه یابی بکنیم و بخوایم کاتگوری های مختلف رو بسنجیم، افراد مختلف حالتهای مختلفی دارن. یک فردی هست که شغل نداره و میخواد شروع بکنه به ترید کردن، آیا این میتونه به درآمد برسه؟ یک فردی هست یک شغل خوبی داره و از شغلش راضیه و در پاره وقت میخواد ترید رو انجام بده، آیا این میتونه نتیجه خوبی بگیره؟ یا اینکه افراد دیگه‌ای هستن و شغلشون رو دوست ندارن به هر دلیلی، شاید میخوان مهاجرت بکنن و بعد از مهاجرت ترید بشه شغل اولشون، و آیا اینها هم میتونن به درآمد برسن و این سه حالت چه تفاوتی با هم دارن؟ در ابتدا باید بهتون بگم که فردی که شغل نداره ترید کردنش خیلی سخت داره. اگر به هر کدوم از این افراد پلن‌های مساوی رو بدیم، پلن‌های یکسانی رو بدیم، فردی که شغل نداره زمان بیشتری صرف میکنه تا به سود برسه و فردی که درآمد داره و در کنار درآمدش داره ترید میکنه میتونه موفق تر عمل بکنه. در ادامه به اجازه بدید بخونم که بهتر است شما درآمد مجزایی از ترید داشته باشید. این مسئله دلایل زیادی دارد که به برخی از اونها اشاره میکنم. قطعا باید خدمتتون بگم که نمیشه به تمام مسائل اشاره کرد، ولی من به چند تا از مسائلی که در موردش صحبت میکنم اشاره میکنم و شما میتونید بیشتر از اون رو حدس بزنید یا خودتون بخواید برای خودتون یادداشت بکنید، چون برای هر فرد میتونه متفاوت باشه. اولین نکته‌ای که نوشتم این هستش که تریدر نباید ترید رو از روی اجبار باز بکنه. نکته‌ای که وجود داره، شاید برای شما سوال پیش بیاد که مگه میشه ترید رو از روی اجبار باز کرد؟ باید بهتون بگم که بله. اگر فردی درآمد مجزا از ترید نداشته باشه و مخارج زندگی رو قصد داشته باشه و از راه ترید بده و پرداخت بکنه، بعضی وقتا به خاطر پرداخت قبوزش، به خاطر پرداخت اقساطش، به خاطر پرداخت مخارج و مایحتاج زندگیش، بعضی وقتا مجبور میشه که بدون دلیل و بدون اینکه منطقی پشت تریدش باشه خارج از استراتژی وارد معامله بشه که جوابگو مخارج زندگی باشه. این صحبت خیلی جدی هستش. شاید یک گاردی وجود داشته باشه و خیلی از افراد بگن که همچین چیزی وجود نداره، ولی در ناخودآگاه میتونه اتفاق بیفته و باعث ضرر شما بشه. من اگر بخوام یک مثالی بزنم خدمتتون، شما دو فردی رو در نظر بگیرید توی ذهن خودتون که فرد اول دارای درآمد مجزا و لاین درآمدی مجزا هستش و فرد دوم درآمدی نداره و هر کدوم از این افراد تا آخر ماه باید یه چیزی حدود 50 میلیون برای زندگی خودشون در بیارن. فرد اول هیچ ذهنیتی بابت این که من آخر ماه باید قسطم رو بدم، آخر ماه باید شاید پول مدرسه بچم رو بدم، شاید پول نمیدونم کلاس های آموزشی فرزندم رو بدم یا همسرم رو بدم یا قسط هایی که هستش، وام هایی که هستش، کرایه خونه یا هزار تا مسئله دیگه‌ای که میتونه وجود داشته باشه. فرد اول ذهنیتی نداره، یعنی ذهنش آزاد هستش و مشکلی بابت پرداخت این قسط ها و این مبلغ ها نداره، به خاطر اینکه لاین درآمدی داره و زمانی که میاد پای استراتژیش میشینه استرس آخر ماه رو نداره و با ذهنی آرومتر و با روانی آرومتر میتونه کار خودش رو بکنه. اگر در استراتژیش اومده که بایستی از هر ترید ریوارد 9 بگیره، یعنی وایس تا تارگت آر 9 رو بگیره، میتونه با یه سری تکنیک های دیگه روی خودش کار بکنه، صبر بکنه و آر 9 رو بگیره. ولی فرد دوم که درآمد نداره فشار ذهنی خیلی زیادی رو تحمل میکنه. در طول اجرای پلن معاملاتی بارها به این فکر میکنه که 10 روز دیگه باید قسط بدم، 20 روز دیگه باید کرایه خونه بدم یا هر مبلغی که بایستی پرداخت بشه برای روزمره، میتونه فکرش رو درگیر بکنه. حالا شما فکر بکنید که همین استراتژی که قراره که آر 9 بده
و در صورتی پلن موفق هستش که تک به تک المان‌هاش به صورت درست اجرا بشه، این فرد وقتی که پوزیشنش به تارگت میرسه و آر 5 رو میبینه توی ریوارد 6 هست، دست و پاش میلرزه برای بستن پوزیشن. چرا که بارها و بارها به این موضوع فکر میکنه که من بایستی این ماه $2000 خرج بکنم، این ماه $1000 خرجم هستش. حالا الان دلار یه چیزی حدود 90,000 تومنه، $1000 یه چیزی حدود 90 میلیون میشه و این فرد داره به این فکر میکنه که این ماه باید یه چیز حدود 700 یا $800 در بیاره. وقتی پوزیشنش میره توی $350 سود و هنوز به اون تارگت استراتژی نرسیده، تارگتی که در پلن معاملاتی تعریف شده آر 9 هستش، این فرد میاد میگه که توی همین پوزیشن من نصف مخارج زندگیم رو در آوردم و میره برای بستن پوزیشن و گرفتن اون سودی که هست. اینجا چه اتفاقی میفته؟ شاید از نظر خیلی این کار اشکال نداشته باشه، ولی وقتی که شما از یک استراتژی از توان کلش استفاده نمی کنید، استراتژی طراحی شده برای آر 9 و شما دارید با آر 5 خارج میشید، میتونه در استمرار گرفتن پوزیشن شما رو ضررده بکنه و از همه بدتر بد عادت بکنه. یعنی شما یک عادتی رو برای خودتون بسازید که زودتر از موعد از پوزیشن خارج بشید. این در حالت خوبشه. یعنی من مثالی رو زدم که اگر پوزیشن بره به سمت سود چه اتفاقی میفته و چه اختلافی هست بین فردی که لاین درآمدی مجزا داره و فردی که لاین درآمدی مجزا نداره. حالا بیاین اون ور قضیه رو نگاه بکنیم. اگر که فرد پوزیشنش بره به سمت ضرر و استاپ بخوره، حد ضررش فعال بشه، باز هم فرد اول وقتی استاپ لاس بخوره هیچ حساب کتابی بابت مخارج زندگیش نکرده و میتونه با این حد ضرری که خورده کنار بیاد. ولی فرد دوم وقتی سود نکرده، هیچ حد ضررش هم میخوره و اکانت میره توی ضرر، نه تنها نمیتونه کنترل بکنه بلکه این فشار مضاعف میشه. چرا که بایستی تا آخر ما $700 در می آورده، $750 در می آورده، الان بایستی $100 دیگه چه بسا جبران بکنه و این میتونه فشار زیادی رو روی تریدر بیاره. در ادامه من نوشتم که یا اینکه از تریدی که میخواهد انجام بدهد انتظار داشته باشد. یعنی در ادامه نوشتم ترید نباید از روی اجبار معامله باز بکند که در موردش صحبت کردیم، یا اینکه تریدی که میخواهد انجام بدهد انتظار داشته باشد، ازش انتظار داشته باشد. یعنی چی؟ ببینید، ما نباید قبل از اینکه به سوددهی برسیم، قبل از اینکه پوزیشنمون نتیجه‌ای بده، بیایم فکر و خیال بکنیم، انتظار داشته باشیم و روی کار نشده قول بدیم. این کار خیلی میتونه فشار ذهنی بیاره. بحث سایکولوژی هستش و دارم تک تک بهتون میگم که چه تأثیری روی پلن معاملاتی داره. دوباره بیایم این دوتا فرد رو، فرد اول و فرد دوم رو در کنار هم بذاریم. فرد اول 20 روز دیگه قراره که یک چکی رو پاس بکنه و چون لاین درآمدی داره و برنامه‌ریزی کرده، از راه لاین درآمدی مجزای ترید قراره این که چک رو پاس بکنه و وقتی که میخواد ترید بکنه انتظاری معمولا نداره از تریدش که اگر این ترید سود شد من میتونم این چک رو پاس بکنم. بهتره که این کار نباشه، بهتره این که انتظار فراتر هم نباشه. جلوتر بهتون توضیح میدم انتظار فراتر یعنی چی. ولی فرد دوم وقتی برنامه میریزه که من با ماهی 2% سود گرفتن، ماهی 5% سود گرفتن، میتونم چکم رو پاس بکنم، میتونم قسط خونم رو بدم، این انتظار داره از ترید و وقتی که انتظارش برآورده نشه ضربه سنگینی میخوره و باز هم فشاری که روی آدم میاد باعث میشه که نتونه در حالت عادی ترید بکنه. بحث سایکولوژی خیلی میتونه تأثیر بذاره توی اجرای
ترید. در بازه‌های زمانی که تریدر وارد سیکل ضرردهی می شود، عدم داشتن لاین درآمدی می تواند فشار مضاعفی را ایجاد بکند. من در ویدیوهای قبل در مورد با فصول طبیعی ضرردهی صحبت کردم، سیکل هایی که اتفاق میفته چه بخواید چه نخواید، برای اکثر تریدرها هم هستش. شما وقتی برق نداشته باشید، شما وقتی که یک مشکلی براتون پیش بیاد، چه برای خودتون چه برای بازار، بعضی وقتا پیش میاد که نمیتونید یک هفته، 2 هفته، 1 ماه ترید بکنید. این خیلی طبیعی هستش و این قضیه وجود داره. من قبلتر در مورد با این موضوع صحبت کردم که تمهیداتی بیاندیشید در پلن معاملاتی برای این فصول احتمالی که میتونه برای شما پیش بیاد برای ضرردهی. حالا باز هم این دوتا فرد رو در کنار هم فکر بکنید که در فصلهای ضرردهی چه بلایی سر تریدر اول میاد و چه فشاری سر تریدر دوم میاد. تریدر اول باز هم میگم کارش اونقدر ساده نیست، یعنی خود ترید کردن کار آسوده ای نیست، ولی حداقل میتونه با تمرین یه سری تکنیک ها رو انجام بده تا در فصول ضرردهی و سیکل های ضرردهی خودش رو در امان بذاره. ولی فرد دوم ماه به ماه و هفته به هفته این قبوز و این قسط ها و این مخارج روی هم انباشته میشه و به یک جای میرسه که این تریدر از پا میفته و دیگه قادر به تصمیم منطقی نیست و هر تریدی که باز میکنه از روی هیجان یا از روی فشار که بتونه با یک ترید، با 2 تا ترید، با 10 تا ترید جبران بکنه تمام اون مسائلی که وجود داره. بحث این که ما آیا میتونیم ترید رو شغل اول بدونیم یا نه، اینجا میتونیم در موردش صحبت بکنیم که من بابت چند دسته از آدم ها جواب های مختلفی دارم. یعنی فرد مورد نظری که این سوال رو میپرسه میتونه جواب مختلفی رو بگیره. من چند تا از دسته ها رو میگم، شما برای خودتون ببینید که کدوم یکی جواب بهتری برای شما هستش. اولا این که توی طراحی پلن معاملاتی سن خیلی مهمه. یعنی اینکه فرد معامله‌گر چند سالشه میتونه تأثیر بذاره به خاطر بلوغ فکری، به خاطر تصمیماتی که میگیره، به خاطر شاید هوشیاریش. یعنی اگر تریدر یه مقدار سنش بالا باشه در حد 60 الی 70 سال، یه ذره باید حواسش به یه سری مسائل دیگه باشه. تریدر اگر زیر 20 سال باشه باز هم از اون ور باید حواسش به هیجانات فکری خودش باشه. فرق میکنه. این مبحثی هستش که شاید در اینجا نشه در خصوصش صحبت کرد ولی در آینده بهش میپردازیم. از نظر میزان مخارج زندگی و از نظر اینکه فرد متأهل هست یا مجرده، آیا مسئولیت افراد خاصی گردن این فرد هست، خیلی مهمه. یعنی تمام این موضوعات کاتگوری هایی میشه که متفاوت میکنه. مثال میزنم تا براتون جا بیفته. فکر بکنید یک فردی مجرده و زیاد خرج خاصی نداره و همون خرجای روزانه خودش هستش. این فرد فرق میکنه با فردی که مسئولیت 10 نفر گردنش هستش. این 10 نفر میتونه پدر باشه، مادر باشه، فرزند باشه، همسر باشه یا حتی افرادی که وابسته به درآمد این فرد هستن، افرادی که در نزدیکی این فرد مسئولیتشون گردن این فرد هستش. خب فردی که مسئولیت بیشتری داره، فشار بیشتری در ترید گریبان گیرش هستش تا فردی که مجرد هستش. از اون ور یک چیزی که میتونه باعث این بشه که فرد مجرد و فردی که مسئولیت کمتری داره بهش بیشتر فشار بیاد چیه؟ افکاری هستش که سراغ هر فردی میاد. این افکار چی میتونه باشه؟ مثلا افراد به این فکر میکنن که من تا 6 ماه آینده قرار فلان ماشین رو بخرم. از چه راهی؟ از راه ترید. یا فرد بررسی میکنه، برنامه ریزی میکنه، فردی که مجرد مخارجم نداره، این که من ظرف 1 سال قراره که خونه بخرم و قطع به یقین که این اتفاق میتونه نیفته، به خاطر اینکه بازه زمانی 1 سال توی هر شغلی و هر بیزینسی برای خرید خونه خیلی زوده
و این هدف گذاری یه ذره هدف گذاری غیر منطقی هست. ما هدف گذاریمون رو باید یه مقدار منطقی تر بکنیم. باز هم در خصوص با هدف گذاری جلوتر حتما صحبت میکنیم، تاثیرش رو در پلن معاملاتی حتما بهتون میگیم. ولی فرد مجرد هم نباید رویا پردازی بکنه یا قول بده یا بیاد یک جایی توی یک جمعی از اهداف خودش بیان بکنه، به خاطر اینکه باز هم وقتی به این اهداف خودش نمیرسه از نظر سایکولوژی فشار میاد روش و این فشار در آینده وقتی که میخواد ترید بکنه روش تاثیر میذاره و باز هم سناریوی ضرردهی تکرار میشه. ما بایستی خیلی منطقی با ترید عمل بکنیم، خیلی منطقی با ترید برخورد بکنیم، نباید اهدافمون خیلی پرت باشه و بایستی یک لاین درآمدی مجزا از ترید داشته باشیم. و خدمتتون گفتم که در کاتگوری افرادی که با این مسئله مواجه میشن افرادی هستن که مجرد هستن و لاین درآمدی ندارن. این افراد باید حواسشون به این باشه که رویا پردازی نکنن، خیلی منطقی چرا خاموش برن جلو، میتونن جواب بهتری داشته باشن به خاطر اینکه فشار کمتری رو میتونن تحمل بکنن. حالا اگر فرد مجردی رو داشته باشیم که لاین درآمدی هم داشته باشه و مخارجش کم باشه، این فرد چه بسا میتونه راحت تر کار بکنه از فردی که همین شرایط رو داره و لاین درآمدی نداره، به خاطر اینکه میتونه یه سری مسائل رو پوشش بده، میتونه یک سری فشارها رو با هزینه کردن جبران بکنه و میتونه ذهن آزادتری داشته باشه. و بریم سراغ فردی که متأهل یا فردی که و بایستی از چند نفر مراقبت بکنه، یعنی وظیفه‌اش این هستش که مسئولیت چند نفر رو بپذیره و این فرد لاین درآمدی هم نداشته باشه. این فرد بدترین کاتگوری هستش که میتونه ترید بکنه و فشاری که روش میاد خیلی زیاده و اگر ندونه این قضیه رو میتونه باعث بشه سالها و سالها ضرر بکنه. من خیلی از افراد رو دیدم که چندین ساله دارن ضرر میکنن و همش فکر میکنن که باید برن المانهای استراتژیشون رو، المانهای فنی استراتژیشون رو تغییر بدن. یعنی تا الان داشتم با سبک فلان کار میکردن جواب نمیداد، بایستی برن یک آموزش دیگه ببینن، بایستی برن یک سبک دیگه یاد بگیرن. ولی مشکل اینجا نیستش که سبک جواب نمیده. من تریدرهای خیلی زیادی رو میشناسم که با ساده ترین تکنیکا دارن سود میگیرن. یعنی وقتی استراتژیشون رو میبینید این از این ساده تر دیگه وجود نداره. با آرایش کندلی من تریدر میشناسم که ترید میکنه، با ستاپ های خیلی معمولی تریدر میشناسم که داره ترید میکنه و سوده هم هست. ستاپی مثل MTR که اگر بخواید یادش بگیرید شاید 2 ساعت زمان ببره ولی خب تجربه خیلی مهمه. ستاپ های آرایش کندلی ستاپ هایی که با خط روند هست، یعنی با یک خط روند طرف داره ترید میکنه و خیلی موفقه. پس موضوع ما، مشکل ما پلن معاملاتی نیست، یا حداقل میتونیم به جرئت این رو بگیم که کمتر میتونیم به مسائل فنی بپردازیم. و من توی یک اپیزود هم گفتم که من تریدری رو میشناسم که روزانه نیم ساعت تایم میذاره و توی همون نیم ساعت فوق‌العاده داره کار میکنه. تکنیکش هم خیلی ساده است و داره از یک تکنیک گپی استفاده میکنه که بین سشن ها اتفاق میفته و داره استفاده میکنه و سود میگیره. این موارد رو که وقتی بررسی میکنیم میبینیم که بحث سایکولوژی هستش که تفاوت ایجاد میکنه بین تریدر سودده و تریدری که نمیتونه کسب درآمد بکنه. فردی که متأهل هستش، 2 فرزند داره و فرزنداش حالا مدرسه میرن، مخارج خودشون رو دارن، قسط دارن، مستاجر هستش، این فرد نمیتونه در شرایط سالم و شرایط آرومی بپردازه به ترید کردن و فشارهایی که میتونه براش ایجاد بشه که من دیگه بهش اشاره نکنم و تک به تک شما میتونید حدس بزنید. چه حالا فشارهایی که داخل خونه براش اتفاق میفته، تشنجاتی که بالاخره فشارهایی که هستش، عدم آرامشی که داره، همه اینا رو اگر بذاریم کنار، مقدار کارهایی که باید انجام بده تا بالاخره اون وظیفه پدریش رو پر بکنه، اون وظیفه نسبت به همسرش رو پر بکنه و بتونه توی خونه فضای خوبی رو
بسازه، به جز اون یک فشار مضاعفی هستش که برمیگرده به بحث مخارج زندگی. این فرد اگر لاین درآمدی نداشته باشه، ماه دوم اگر به نتیجه نرسید سرخورده میشه و چه بسا دیگه نتونه کار رو ادامه بده. حالا فردی هستش که لاین درآمدی داره و متأهل هم هست و شرایط پیچیده‌ای هم داره. خیلی از این افراد رو من دیدم بعد از 2 ماه کار کردن توی ترید میرن استعفا میدن برای اینکه بیان فول تایم ترید بشن و درآمد دلاری رو از ترید تجربه بکنن. این دسته هم به جایی نمیرسن به خاطر اینکه هنوز تو ترید به موفقیت نرسیدن و از اون ور لاین درآمدیشون پاک میشه، قطع میشه و باز هم مشکلاتی که بهتون گفتم براشون پیش میاد. اگر بخوام به صورت کاربردی بهتون چند تا مثال دیگه اضافه بکنم و بزنم، شما وقتی دارید ترید میکنید و مخارجی رو دارید، قسطهایی رو دارید یا اینکه یک سری رویا پردازی کردید، همش تو ذهنتون این هستش که برای اینکه من به مقصدی که میخوام برسم امروز باید 4 تا ترید بکنم، امروز باید مثلا $200 کسب درآمد بکنم و بازارم اینجوری نیست که بتونه هر روز به مقدار ثابتی به شما پوزیشن بده یا هر روز به شما به مقدار لازمی و ثابتی دلار پرداخت بکنه و این سیستم به هم میریزه و تریدر میتونه یک ماه درآمدش $300 باشه، خیلی منطقیه، و یک ماه بازار خوب باشه بر اساس استراتژیش درآمدش بشه $2000 $3000 $5000 و نباید در خصوص این که درآمدی که هنوز در موردش کسب نشده و در نیامده برنامه ریزی بکنه یا براش چاله بکنه. به اصطلاح ما هنوز درآمد کسب نکردیم بریم سراغ دیدن خرید ماشین، بریم دنبال پیدا کردن ماشین، مدل ببینیم، نمیدونم انتخاب رنگ بکنیم، انتخاب برند بکنیم و اون درآمد کسب نشه، اون سرخوردگی اتفاق میفته. سوالی که هست این هستش که اگر شرایط حال شما این رو ایجاد میکنه که نمیتونید تمرکز لازم برای استراتژیتون داشته باشید، برای اجرای اون داشته باشید که برای 90% افرادی که حداقل تو ایران دارن زندگی میکنن این شرایط در ابتدا نیست. این یه چیز کاملا طبیعیه. تمام افرادی که توی ایران دارن زندگی میکنن اگر بخوام بیان ترید بکنن قطع به یقین یه سری مشکلات دارن که من پیشنهاد میکنم که در ابتدا این مشکلات رو ریشه یابی بکنن، یعنی بیان بنویسن تک تک این مسائلی که من در داخل این دوره بهش اشاره میکنم که جلوتر بیشتر به موارد بیشتری اشاره میکنم. مثلا من در دوره اشاره میکنم به این موضوع که شما باید یک مکان خاصی برای تریدتون داشته باشید. این که بخواید در کنار پذیراییتون، در کنار حالتون یک فضایی برای ترید اختصاص بدید، این باعث عدم تمرکزتون میشه. جلوتر در موردش صحبت میکنم. نمیتونید اون کاری که باید انجام بدید و بدید. یا اگر فردی توانایی خرید سیستم کامپیوتر نداشته باشه، با گوشی نمیتونه این ترید بکنه. این کار غیر قابل اجرا هست. این تبلیغاتی که توی سوشال مدیا میشه بابت این که من فقط دارم با یه گوشی ماهیانه انقدر در میارم رو بذارید کنار. این افکار تبلیغات، بالاخره تبلیغات زردی که داره اتفاق میفته و پایه و اساس علمی نداره و این کلیپ هایی که تبلیغاتی از طرف پشت فرمون داره با موبایلش کار میکنه و میگه که من الان انقدر در آوردم، اینا رو بذارید کنار. یه سری المان ها در ترید باید اتفاق بیفتن که شما رو بتونن به سوددهی نزدیک بکنن، چون ترید یک شغله و بایستی به عنوان یک شغل هم باش برخورد کرد و باش عمل کرد. در این قسمت در خصوص با لاین درآمدی داریم صحبت میکنیم و اینکه چه تأثیراتی میتونه داشته باشه در حوزه ترید و حوزه اجرای پلن معاملاتی و من مثالهایی رو خدمتتون زدم که براتون باز بشه که الان شما در چه وضعیتی هستید. گفتم که شرایطی که هنوز مهیا نشده رو بعد ریشه یابی بکنید، برایش یه سری تمهیدات بیاندیشید. من در طول دوره خدمتتون میگم که چه شرایطی باید احیا بشه.
و قطع به یقین 90% افراد یه سری مشکلات دارن. این کاملا طبیعی، خود من هم این قضیه برای من بوده و شاید همین الان هم درگیرش باشم. آدم هیچ موقع اون 100% که دوست داره پیش نمیاد که بخواد وقتش رو بذاره برای ترید، ولی باید یک مسیر 2 ساله، یک مسیر 3 ساله بذارید برای خودتون، برنامه‌ریزی بکنید برای اینکه این شرایط براتون اتفاق بیفته. یعنی چی؟ یعنی اگر لاین درآمدیتون از یک شغلی هستش که در اونجا دارید کار میکنید و شما کارمند هستید و ساعت کاریتون از 8 صبح هست، از 7 صبح هست تا ساعت 2 عصر یا تا ساعت 3 عصر و بایستی تا ساعت 5 اضافه کاری وایسید، شما میتونید یک برنامه ریزی 1 ساله الی 2 ساله بکنید. اگر واقعا براتون اهمیت داره پیشرفت کردن در زندگی، به صورت مستمر یه برنامه ریزی بچینید که من اضافه کاری وای نستم. با مدیرتون میتونید صحبت بکنید، نه اینکه بیان بکنید که میخواین شغلتون رو تغییر بدین یا ترید بکنید، چون باز هم یک سری دیدگاه ها پیش میاد یا همون فشارهایی که خدمتتون گفتم اتفاق میفته. ولی میتونید صحبت بکنید که زودتر، یعنی اضافه کاری وای نستید، زودتر برید. اگر ساعت 2 یا 3 این فرد به منزل برسه 1 ساعت هم استراحت بکنه، میتونه تا ساعت 10 شب یا 9 شب 4 ساعت 5 ساعت 6 ساعت اختصاص بده به فضای ترید و این 6 ساعتش رو میتونه آموزش ببینه، میتونه استراتژی تست بکنه، میتونه با المان‌های مختلف بک تست بگیره، ریپورت بگیره، پلن رو آپدیت بکنه. این پروسه 1 سال شاید طول بکشه و یک پروسه طاقت فرسا است. ولی نکته‌ای که وجود داره، راه دیگه‌ای وجود نداره. این فرد نمیتونه به زندگیش بگه وایسا مخارج رو من دیگه پرداخت نکنم، بذار از شغلم بیام بیرون و وارد ترید بشم. شاید به ذهنتون برسه که این فرد میتونه با پسنداز 1 سال رو طی بکنه و اینجا باید بهتون بگم که این کار هم اشتباهه، به خاطر اینکه قبلتر صحبت کردیم که معادله بحث ترید این هستش که ما ترید میکنیم برای اینکه پسنداز بکنیم، ما ترید میکنیم که خونه بخریم، ما ترید میکنیم که ماشین بخریم، ما ترید میکنیم که در نتیجه کسب درآمدمون قسمتیش رو اختصاص بدیم به خریدن طلا. و اگر بخواید این معامله رو برعکس بکنید و معکوس بکنید، یعنی طلا رو بفروشید برای اینکه بیاید ترید بکنید، این معادله کاملا اشتباهه و در بعضی از مواقع سودی که اون ملک میده به شما، سودی که اون سرمایه گذاری به شما میده، بیشتر از سودی هستش که شما بعد از 4 سال میتونید به از ترید بهش برسید. پس این مسیر هم مسیر اشتباهیه. مسیر منطقی تر همین چیزی هستش که دارم خدمتتون میگم، این که فرد میتونه در کنار شغلش کارش رو انجام بده. یا بذارید یک مثال دیگه ای براتون بزنم. فردی که شغل مال خودشه، یعنی من فرد کارمند رو مثال زدم، حالا شما فرض بکنید که یک فردی شغل آزاد داره و خودش کارفرمای خودش هستش. این فرد باز راحت تره، میتونه در کنار کار خودش باز هم یک فضایی رو خالی بکنه، روزانه 4 ساعت 5 ساعت فکر میکنم کفایت بکنه برای فضای آموزش و ترید و اختصاص بده برای این موضوع و بعد از 2 سال میتونه به اون نتیجه که میخواد برسه. من در مورد با قشر کارمند یه موضوعی هم براتون باز بکنم در خصوص با زمان گذاشتن برای فضای استراحت و ترید کردن. کارمندای عزیز ما تعطیلی‌های خیلی زیادی دارن، یعنی در کشور ما روزهای پنجشنبه و جمعه تعطیله و دقیقاً در روزهای پنجشنبه و جمعه ما فضای ترید رو داریم به خاطر اینکه بازارهای جهانی بازه. از اونور خیلی از شغل‌ها در ایران شنبه و یک شنبه شلوغه و شما میتونید کل شنبه و یک شنبهتون رو بپردازید به کارتون. یعنی میشه یک برنامه ریزی منظمی کرد که لاین درآمدیه از بین نره و ساخته بشه. حتی افرادی که بیکار هم هستن بهشون پیشنهاد میکنم که شغلی رو انتخاب بکنن که بتونن باش برنامه ریزی داشته باشن برای فضای ترید. به جز پنجشنبه و جمعه ها کارمندای عزیز ما در ماه حداقل 2 روز مرخصی میتونن بگیرن.
با حقوق، بجز اون 2 روز خدا رو شکر ما تا دلتون بخواد تو کشور عزیزمون تعطیلی رسمی داریم. یعنی به صورت متوسط فکر میکنم ماهیانه 4 روز 3 روز رو تعطیلی رسمی یا تعطیلی به علت آلودگی هوا یا به خاطر بحث کمبود انرژی یا به خاطر دلایل دیگه حتما داره. پس این فرد بهونه‌ای نباید بیاره که من نمیتونم در کنار کارمندی خودم ترید بکنم. این فرد میتونه خیلی راحت این کار رو انجام بده. بعد از اینکه 1 سال الی 2 سال کار خودش رو انجام داد و مطمئن شد و حتی برداشت زد، کم کم میتونه شغل اول خودش رو که همون کارمندی بود بذاره کنار. یعنی بعد از 3 ماه که درآمد اتفاق افتاد و این فرد خیالش راحت شد، میتونه تازه به این فکر بکنه که آیا میخواد در کنار شغل اول همین مسیر رو ادامه بده یا نه نیازی نیست، میخواد وقت بیشتری برای ترید بذاره. برای فردی هم که شغل برای خودش هستش و شغل آزاد داره، میشه برنامه‌ریزی کرد و تقسیم کار کرد. روزایی که فعالیت بیشتری باید در کارش داشته باشه میتونه اختصاص بده به کارش، روزایی که کمتر نیاز هستش میتونه اختصاص بده به بحث ترید. و موضوعات و کاتگوری های مختلفی رو میتونیم بررسی بکنیم. افراد شرایط مختلفی دارند که بر اساس شرایط خودشون بایستی این افراد کار خودشون رو داشته باشن. در ادامه نوشتم که این باگ تأثیر عدم درآمد مجزا ترید روی ترید. این باگ میتواند با درآمد مجزا که میتواند از شغل یا سرمایه گذاری فرد باشد حاصل گردد و زمان معامله کردن برای کسب درآمد فرد معامله‌گر برای کسب سود و کسب پول معامله نکند و با خاطری آسوده بتواند کار خود را پیش ببرد. من خدمتتون گفتم که لاین درآمدی میتونه یا از طریق شغل دیگه تأمین بشه یا از طریق سرمایه گذاری. سرمایه گذاری هم یک فرصتی هستش که میتونه برای شما یک کسب درآمدی رو انجام بده. مهم نیستش که شما مخارج زندگیتون رو از کجا پرداخت میکنید. فردی میتونه با سرمایه گذاری این کار رو بکنه و در ادامه فردی که 5 سال 10 سال داره ترید میکنه هم بایستی یک لاین درآمدی مجزا داشته باشه که من برای خودم این کار رو دارم انجام میدم که یک لاین درآمدی مجزا بسازم. شاید آموزش دادن، شاید طراحی پلن معاملاتی، شاید مشاوره هایی که میدم، شاید ربات هایی که برای افراد میسازم و تحلیل هایی که برای کمپانی مختلف انجام میدم و هزار تا کاری که دارم انجام میدم و قصدش رو دارم انجام بدم، به خاطر این هستش که یک لاین مجزایی داشته باشم از ترید که با خیال راحت اگر در پلن معاملاتیم قرار هستش که یه پوزیشن 10 روز باز بمونه تا ریواردش رو بگیره، با خیالی راحت تر بتونم صبر بکنم تا پلن من اجرا بشه و انجام بشه. سرمایه گذاری هایی که میتونید انجام بدید خیلی زیاده و خیلی میتونه متنوع باشه، ولی خب سرمایه گذاری رو انجام بدید که سیف باشه، یعنی پولتون رو حواستون باشه کجا سرمایه گذاری میکنید برای درآمدی که بتونید مخارجتون رو پرداخت بکنید. خب یکی از بهترین راه‌ها خرید ملک است. یعنی اگر تواناییش وجود داره و یا افرادی هستن که ملک دارن، خب خیلی راحت میتونن از اجاره‌ای که از طریق اجاره دادن ملک میگیرن زندگی خودشون رو ببرن جلو، یا حقوقی هستش که افرادی که بازنشسته هستن اگر با اون حقوق میتونن زندگیشون رو ببرن جلو، میتونن بعد از بازنشستگی کار ترید رو ادامه بدن و انجام بدن. خیلی از راههای دیگه هم هستش که میتونید برای خودتون شخصی سازی بکنید و صحبت بکنید. در ادامه اشاره کردم به این که نتیجه و درآمد حاصل از ترید میتواند در ارتقا و کیفیت زندگی شما دیده شود. به طور مثال درآمد حاصل از ترید میتواند مسکن جدیدی را برای شما نتیجه ببخشد یا به صورت سرمایه گذاری که بتواند ماه‌ها برای شما درآمد ثابت بسازد.
در کنار درآمد ثابتی که شما دارید، اگر بخواید ترید بکنید و به سودتون دست نزنید، سود حاصل از ترید میتونه برای شما یک ارتقاء خوبی در زندگی باشه. یعنی میتونه یک پله شما رو بکشه بالا و ما میتونیم به ترید به این صورت هم نگاه بکنیم. چند تا پیشنهاد دارم بر اساس موضوعاتی که صحبت کردم. اگر درآمدی وجود نداره و شما درآمدی ندارید، حتی اگر مخارجی ندارید، برای اینکه اون عزت نفستون حفظ بشه و حالتون خوب بشه، بایستی یه لاین درآمدی برای خودتون بسازید. شغلی انتخاب بکنید که بتونه مخارجتون رو پرداخت بکنه. در حال حاضر شغل‌های فریلنسری زیاد شده. من خودم کامل الان دارم فریلنسری میکنم و کارم دست خودمه. یعنی خیلی از شغل‌ها هست مثل طراحی سایت، مثل برنامه نویسی، مثل ادمینی، یا مثل خیلی از شغل‌هایی که ساعت کاری دست خودتونه، تایم دست خودتونه، هر روز از هفته بخواید میتونید کار رو انجام بدید. این شغل‌ها خیلی زیاده، ولی حتما یک لاین درآمدی برای خودتون داشته باشید. ترید رو انجام بدید تا زمانی که 4 الی 5 ماه متوالی و پشت سر هم از ترید کسب درآمد نکردید، نمیتونید به ترک شغل فعلیتون و استعفا دادن فکر بکنید. چرا میگم 4-5 ماه متوالی؟ شاید شما 2 ماه سود بکنید، ماه سوم و چهارم نتونید از استراتژیتون سود بگیرید و دوباره بتونید 2 ماه بگیرید. یعنی اگر بین پارت اول و پارت دوم سوددهیتون یک گپی ایجاد بشه، ما نمیتونیم این رو بذاریم شما 4 ماه 5 ماه از بازار سود گرفتید. 5 ماه متوالی بایستی این کار رو انجام بدید. استراتژی خیلی چیز مهمیه و در آینده متوجه میشیم که ما باید سالهای سال مراقبت بکنیم از چیزی که ساختیم و تکنیکایی رو انجام بدیم که بتونه باعث سود مستمر بشه. امیدوارم که این قسمت و این ویدیو هم براتون مفید بوده باشه. اگه ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک بکنید. لایک کردن شما به ما خیلی کمک میکنه و اگر هم تونستید این ویدیو و این دوره رو به دوستان دیگه‌تون معرفی کنید. روزتون بخیر باشه.